رفقا، چطور متورین؟ من پارازیت هستم. امروز اومدم واسهتون انباکس وبکم لاجیتک C922 Pro استریمینگ رو واسهتون انباکس یا همون جعبه گشایی کنم. ده 80 30 fps و 720 60 fps میگیره و اطراف جعبه رو میریم که یه نگاهی بندازیم. این یک سمت از جعبه که این وبکم داره پایه هم هست. خب همونطور که پشت جعبه‌ش هم می‌بینی یه جدول گذاشته واسه مقایسه‌های وبکم‌ها با C922 که مدلش رزولوشنش 1080 و 720 ویدیو کوالیتی 3 ستاره است، فوکوسش اوتو، لنزش فول اچ دی گلاسه، فیلد آف ویوش 77 درجه است، میکروفونش هم استریوه و سپایی داره و 3 ماه هم اشتراک ایکس اسپلیت. خب میریم که وبکم رو باز کنیم. و اینجا دفترچه ها رو میبینیم. این هم دفترچه های وبکمه. این هم نحوه گذاشتنش روی مانیتور یا لپتاپه یا با استفاده از سپایه. و این هم 3 ماه اشتراک ایکس اسپلیته که در آخر ویدیو هم میگم که چه استفاده میتونیم از این ایکس اسپلیت انجام بدیم. خب میریم که وبکم رو در بیاریم. این هم یه دونه کاغذ دیگه. و تقریبا سنگین وزنم هست. به قول معروف همیشه ما قدیم میگفتیم هرچی جنس سنگین تر باشه معلوم اصل تره دیگه. اینم حالا داره سنگینیشو اثبات میکنه، پس فکر کنم جنس خوبیه. حتی لاجیتک دیگه حرفی واسه گفتن که نداره. خب اینم وبکمه به این شکل. جنس سیمش خیلی خوبه و پورت یو اس بی شو میبینید.
این هم قسمت پشتشه. خب این هم از زیر وبکم که اون پایم روی سه پایه میشینه و این قسمت هم که باز کنیم واسه یه وقتیه که بدون پایه احتیاج دارین، شما باید به مانیتور وصلش کنین یا به لپتاپ که خودتون باید زاویه‌اشو تنظیم کنین تا قشنگ روی مانیتورتون بشینه. البته خود وبکم قابلیت چرخش نداره ولی قابلیت بالا و پایین داره، یعنی میتونید زاویه‌اش رو با دست خودتون عوض کنید اما نمیچرخه. خب این از خود وبکم. بریم ببینیم دیگه چی مونده. و پایه یه وبکم هست که پایه کوچولوه. البته چشم اول که میبینید یه پایه کوچولوه، چون اگه زیرشو باز کنیم، زیرشو بکشیم، پایه طولش افزایش پیدا میکنه. جنس بدنش هم بد نیست. و به این صورت طول پایه‌اش بیشتر میشه. خب حالا میایم پایه رو به وبکم بزنیم. به این صورت باید بپیچونیمش تا وبکم روی پایه محکم شه. و حالا میتونید رو هر سطحی بذارین و از خودتون فیلم بگیرید. خب وقتی که وبکم رو آنباکس کردیم، مثلا توی OBS میتونید از این قسمت کلاس رو که زدیم و ویدیو کپچر دیوایس رو زدیم، میتونید بیاین از قسمت پروپرتیز و تنظیمات اون وبکم رو انجام بدید. البته این X اسپلیتی که نوشته واسه برنامه X اسپلیتی که من میخوام الان توضیح بدم که با این وبکم میشه یه کار جالبی هم انجام داد. میتونید از این قسمت، الان من نمیزنم چون اگه بزنم قطع میشه این وبکم، و بیاین از این قسمت رزولوشن رو توی کاستوم بذارین. بعد خودتون میتونید رزولوشن رو تغییر بدین، FPS خودتون میتونید تغییر بدین، 30 بذارین، 60 بذارین، هر چی. فقط موقع استریم یا بازی کردن، مثلا اگه بازیتون رو روی 60 گذاشتین یا 50، سعی کنین که FPS هم روی همون بدین تا دیلی نده بهتون و هی لگ نده بهتون. همیشه باید برابر باشه سرعت وبکم و بازی، تا اونجایی که من میدونم البته. و میتونید از اینجا تنظیمات رو تنظیمات رو تغییر بدین. و این قسمت هم آدیو آوتپوت هم و آدیو دیوایس هم میتونید بیاید یوز کاستوم آدیو دیوایس رو تیک بزنید و از این قسمت یا میکروفون C922 Pro Stream Webcam رو بزنید یا میکروفون که وصله دیگه. میتونید از اینجا خودتون انتخاب کنید که البته میکروفون خود وبکم چیز خفنیه، استریوه
بعد حالا کاری که میخواستم اینه که یه دونه نرم افزار ایکس اسپلیت هست، اگه دانلودش کنی به صورت بیری که نمیشه گفت، چون که اگه این وبکم خریداری کنی 3 ماه رایگان کد ایکس اسپلیت میده که میتونین استفاده کنی. هرچه من هنوز خودم نزدم، اگه بزنی این لوگو رو برمیداره. و چیز جالبی که این ایکس اسپلیت داره اینه که میتونید بک‌گراند رو تغییر بدین بدون نیاز به پرده سبز. البته الان توی این وضعیت چون کیس پشتمه و نورهایی دارن عوض میشه زیاد خوب کار نمیکنه، اما کامل پشتتون رو به دیوار باشه خیلی بهتر کار میکنه. مثلا الان میتونید، میبینید من با زدن اینا میتونم بک‌گراند رو تغییر بدم بدون اینکه چیز داشته باشم، پرده سبز داشته باشم. میگم باز اگه دقت کنه هی مال من چیز میزنه، هی نور عوض میشه، هی تغییر میده، میپرونه. ولی اگه شما کاملا رو به دیوار باشین و سایه این همه نداشته باشین، سایه رو جوری تنظیم کنین که پشت سرتون نیافته، خیلی خوبتر میتونه کمکتون کنه. حالا یه چیز جالب این که مثلا شما بک‌گراند رو تغییر میدین و این قسمت هم که میتونین اورجینال بزنین یا کلا ریموو کنین. شما میتونین از این قسمت بک‌گراندتون رو بلور کنین، تارتر کنین، مثلا به این صورت، به این صورت، یا همونطوری اولیه باشه. و مثلا تصویری که انتخاب کردین رو میتونین از این قسمت ادیتش کنین، نورش و کانتراستش و زوم و چیزهای دیگه شو. حالا چیز جالب، مثلا شما بک‌گراند سبز میدین، بعد اینو تعریف میکنین توی OBS. وقتی که توی OBS میکنین، حالا من چون میگم باز بزنم قطع میشه، برای وقتی که توی OBS اینو تنظیم کنین و پرده سبز بیاد، میتونین از این قسمت وقتی توی ویدیو کپچر کلیک میکنین برید توی فیلترها و این قسمت کروماکی رو اضافه کنین و وقتی که پرده سبز رو بزنین بره، میبینید که مثل من پشتتون رو برمیداره و میتونید به این شکل مثلا استریم کنین یا ویدیو ضبط کنین که بک‌گراند اصلا نداشته باشین و خودتون باشین. این هم یه چیز جالبش بود. در آخر هم امیدوارم از این ویدیو هم لذت برده باشین. اگه خوشتون اومد یادتون نره لایک و کامنت سابسکرايپ کنین و تا درودی دیگه، بدرود.